أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحینش میگوید: باب فضل قیام لیلة القدر و بیان ارجى لیالها. یعنی که باب در مسئله فضیلت شب زنده‌داری شب قدر، که شب‌های قدر شب زنده‌داری کردن و شب را با عبادت گذرانیدن، و بیان ارجى لیالها و بیان امیدوار کننده ترین شب‌های قدر. یعنی که شب قدر در کدام شب‌های رمضان است، یا که امیدوار کننده ترین شب‌های قدر کدام شب‌ها می باشد. پس امام نووی رحمه الله در این موضوع برامون اول دو آیت می آورد، بعد از این حدیث ها را تقدیم می کند. اولین آیتی که می آورد امام نووی رحمه الله میگد: قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است. سوره قدر را می آورد از اول تا به آخر که میگوید: انا انزلناه فی لیلة القدر. یعنی هر آینه ما نازل کردیم وی را در شب قدر. یعنی قرآن را الله سبحانه و تعالی میگوید ما در شب قدر نازلش کردیم. و ما ادراک ما لیلة القدر. و چی میدانی که چیست شب قدر؟ یعنی شب قدر چی شب هست؟ شب قدر چی فضیلت دارد؟ چی بزرگی دارد؟ الله سبحانه و تعالی خود میگوید که لیلة القدر خیر من 1000 شهر. یعنی که شب قدر شب است که بهتر از 1000 ماه. یعنی شب قدری که در آن شب قرآن نازل شده است بهتر است از 1000 ماه. تنزل الملائکة والروح فیها باذن ربهم من کل امر. یعنی که شب قدر یک فضیلتش این است که از 1000 ماه بهتر است، و فضیلت دوم شب قدر این است که تنزل الملائکة والروح فیها. یعنی می فرایند ملائکه ها و روح و حضرت جبریل علیه السلام فیها در آن شب قدر باذن ربهم من کل امر. یعنی که با اجازت پروردگارشان برای تمام کار. یعنی که الله سبحانه و تعالی اجازت میدهد که اینها میفرایند، که الله سبحانه و تعالی مقدر و حکم کردگی است تا سال آینده شب قدر در دنیا چی رخ میدهد، چی کارها میشود، چی واقعه ها میشود. همه اینها مقدر و معین و حکم شدگی هستند. من کل امر یعنی برای تمام کار دستورش در شب قدر نازل می شود که تا سال آینده در دنیا چی رخ می دهد و در دنیا چی کارها به وجود می آیند. یعنی دوم فضیلتی شب قدر این بوده است که ملائکه ها و حضرت جبریل حکمی آنچه که الله سبحانه و تعالی مقدر کرده است اون را می آورده‌اند به دنیا. سلام هی حتی مطلع الفجر. یعنی که سلام می باشد در آن شب، یا سلامتی است در آن شب، حتی مطلع الفجر، تا طلوع کردن صبح در اون شب سلامتی می باشد. یعنی چطور که مجاهد رحمه الله در شرح این آیت یا در بیان این آیت میگوید که شب قدر شب است که سالم میماند انسان از کید و فریب و نیرنگ شیطان.
یعنی شیطان دیگر نمیتواند که در شب قدر انسان گمراه بکند، انسان رو از راه بیراه بکند. شیطان این کار میگه انجام داده نمیتواند در شب قدر. و امام شعبی رحمه الله همچنین در بیان این آیت میگوید که مقصد از سلام هیه یعنی که سلام میگویند ملائکه ها بر آن کسانی که در مسجدها می نشینند و شب قدر را با عبادت میگذرانند. پس میگه امام شعبی رحمه الله میگه که ملائکه ها اون کسانی که در مسجدها در شب قدر می نشینند و عبادت میکنند اونها را سلام میدهد، ملائکه اونها را سلام میداده است. این از قول امام شعبی رحمه الله. خب این بود اولین آیتی که امام نووی رحمه الله در زیر این باب فضیلت قیام لیل آورد، فضیلت نماز عبادت کردن شب قدر این آیت را آورده است، یا در مسئله فضیلت شب قدر. و آیت دوم را میارد، میگه و قال تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است که انا انزلناه فی لیلة مبارکه. سوره دخان آیت 3 است که الله سبحانه و تعالی میگه هر آینه ما نازل کردیم وی را در شبی پرخیر و برکت. الله سبحانه و تعالی شب قدر را در این آیت شب پرخیر و برکت گفته است. مقصد از شب پرخیر و برکت یعنی شب قدر. الله سبحانه و تعالی میگه ما قرآن را نازل کردیم در شبی که پرخیر و برکت است، یعنی که همان شب قدر. این دویم آیت در فضیلت شب قدر است که شب قدر یکی از شبهای پرفیض و پربرکت و پرخیر می باشد. این بود دو آیت در زیر این باب. بعد از این میگذره در قسم حدیث ها. اولین حدیث این باب حدیث 1188 کتاب ریاض الصالحین هست که امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحینش در زیر حدیث 1188 میگوید و عن ابی هریره رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است از پیغمبر صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا، یعنی که هر کسی که شب قدر را شب زنده داری بکند از روی ایمان و از روی امید به ثواب و پاداش و با اخلاص، غفر له ما تقدم من ذنبه، بخشیده می شود برای وی گناهان گذشته اش. گناهان اون انسان میگه بخشیده می شود اگر که اون انسان با ایمان و با اخلاص و با نیتی به دست آوردن اجر و پاداش و ثواب شب قدر را شب زنده داری بکند. این حدیث متفق علیه می باشد. این بود حدیث 1188. بعد از این حدیث 1189. در حدیث 1189 امام نووی رحمه الله میگوید و عن ابن عمر رضی الله عنهما، یعنی که از ابن عمر رضی الله عنهما روایت است که میگوید ان رجالا من اصحاب النبی صلی الله علیه و سلم اروا لیلة القدر فی المنام فی السبع الاواخر. میگوید که ان رجالا من اصحاب النبی صلی الله علیه و سلم، یعنی عده از اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم، چند کس از صحابگان گرامی رسول الله صلی الله علیه و سلم اروا لیلة القدر فی المنام، یعنی که دیدند یا نشان داده شد برای یک گروه از اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم شب قدر در خوابشان، یعنی شب قدر را اونها میگه در خوابشان دیدن فی السبع الاواخر. اون شب قدری که اونها در خواب دیده بودن میگه اون در 7 روزی آخری ماه رمضان است، در 7 روزی آخری ماه رمضان. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم
فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که ارا رؤیاکم قد تواطأت فی السبع الاواخر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که میبینم خواب شما مطابقت یا موافقت کرده ایستاده است در 7 روز آخر ماه مبارک رمضان. یعنی که بسیار شما خواب دیدید که شب قدر در 7 روز آخر رمضان هست. گفت واقعا میبینم که خواب شما موافقت کرده ایستاده است با یکدیگر، یعنی خواباتون با یکدیگر موافقت کرده ایستاده است، با یکدیگر مطابقت کرده ایستاده است. فمن کان متحریها، پس هر کسی که در جستجوی شب قدر باشد، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند هر کسی که میخواهد شب قدر را به دست بیارد، شب قدر را صاحب شود و اجرش را شامل شود، فلیتحرها فی السبع الاواخر. پیغمبر گفتن که پس جستجو بکند اون انسان شب قدر را در 7 روز آخر ماه مبارک رمضان، در 7 روز آخر ماه رمضان. پس گفتن جستجوی شب قدر بکنید. یعنی شب قدر یک شب معین نیک یک شب بخیزی و بگوی قدر است و بس، نه، 7 روز جستجو کن. شاید یکم روز باشه، شاید دوم شبهای طاقش، شاید شبی از اون شبا باشه. یعنی که در عبادت کوشش بکن، سعی بکن، در عبادت تلاش بکن. 7 روز را شاید که شب قدر را به دست بیاری، اون شبی که بهتر است از 1000 ماه عبادت، از 1000 ماه بهتر هست. این است حدیث متفق علیه. این بود حدیث 1189 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1190 کتاب ریاض الصالحین. و عن عایشه رضی الله عنها قالت، یعنی از عایشه رضی الله عنها روایت است که گفت کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یجاور فی العشر الاواخر من رمضان. یعنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم یجاور یعنی یعتکف، یعنی اعتکاف می نشست پیغمبر صلی الله علیه و سلم فی العشر الاواخر من رمضان، در 10 روز آخر رمضان، در دهه آخر رمضان میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم اعتکاف میشیشتن. و یقول، و پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفتن که تحروا لیلة القدر فی العشر الاواخر من رمضان. یعنی جستجو بکنید شب قدر را در دهه آخر از رمضان. یعنی در دهه آخر، دهه هست که در آن شب قدر هست. پس شما جستجو کنید شب قدر را در دهه آخر. این بود حدیث متفق علیه. این بود حدیث 1190 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1191 کتاب ریاض الصالحین که امام نووی رحمه الله میگه و عنها رضی الله عنها، یعنی از عایشه رضی الله عنها روایت است که گفت ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، یعنی هر آینه میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن تحروا لیلة القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان. یعنی که شما جستجو بکنید شب قدر را در شبهای فرد، شبهای طاقی در دهه آخری از رمضان. یعنی که در شبهای طاقی آخری رمضان، دهه آخری رمضان، شما در جستجوی شب قدر باشید. شبهای طاقش یعنی چی؟ شب 21م، شب 23م، شب 25م، شب 27م، شب 29م. یعنی 5 روزی هست که میتونی که شب قدر را جستجو بکنی. شب قدر یعنی 5 روز را میتونی با عبادت، با پرستش الله سبحانه و تعالی شب را روز بکنی. شاید یکی از این شبها شب قدر بود و تو درکش کردی، تو به دست آوردیش. رواه البخاری، و این حدیث را امام بخاری رحمه الله روایت کرده است. این بود حدیث 1191 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1192 کتاب ریاض الصالحین امام نووی رحمه الله میگه که و عنها رضی الله عنها قالت،
یعنی از عایشه رضی الله عنها روایت است که گفت، حضرت عایشه مادرمان ام المؤمنین همسر پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم بود اذا دخل العشر الاواخر من رمضان، یعنی هنگامی که دهه آخری رمضان می درآمد، دهه آخری رمضان که می شد، احیا اللیل، یعنی شب زنده داری می کرد. دیگه شب پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه خواب نمی کرد. در دهه آخری از رمضان پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه دیگر شبها خواب نمی کردن. و ایقظ اهله، و پیغمبر صلی الله علیه و سلم در دهه آخر رمضان خانواده اش رو بیدار میکردن. و جد و شد المئزره، و پیغمبر صلی الله علیه و سلم جد یعنی که بسیار کوشش میکردن به عبادت، به پرستش الله تبارک و تعالی، به یاد و ذکر الله سبحانه و تعالی. در دهه آخری رمضان رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار کوشش میکردن. و شد المئزره، همچنین پیغمبر صلی الله علیه و سلم شد المئزره یعنی که ایزارش را، بند ایزارش را خوب میبستن. یعنی مقصد از بند ایزارش را خوب میبستن یعنی که از همسرهایش دور میشدن، یعنی وقت جدا میکردن و آماده میکردن خودشان را و آماده میشدن برای عبادت و برای پرستش الله سبحانه و تعالی که در دهه اخیر رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار سعی و کوشش زیاد برای عبادت صرف میکردند و سعی و کوشش زیاد میکردند. پس این حدیث هم همچنین دلالت میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم دهه اخیر رمضان اعتکاف میشیشتند و شب زنده داری میکردند و خانواده اشون را میخزاندند برای عبادت کردن و برای پرستش الله تبارک و تعالی. این بود حدیث متفق علیه، حدیث 1192 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1193 که امام نووی رحمه الله در حدیث 1193 کتاب ریاض الصالحین میگوید و عنها قالت، یعنی از عایشه رضی الله عنها روایت است که گفت کان رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن یجتهد فی رمضان ما لا یجتهد فی غیره، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم سعی و کوششی که در رمضان میکرد ما لا یجتهد فی غیره، یعنی این سعی و کوشش زیادش برای عبادت در غیر رمضان نبود. یعنی در رمضان رسول الله صلی الله علیه و سلم سعی و کوشش برای عبادت خیلی زیادتر میشد، دوچند میشد یا چند برابر زیاد میشد. و فی العشر الاواخر منه، همچنین پیغمبر صلی الله علیه و سلم سعی و کوششی که در دهه آخری رمضان میکرد ما لا یجتهد فی غیره، این دهه اخیر در کوشش را میکرد در غیر این دهه، یعنی در دهه اول و دهه دوم رمضان تا این درجه را کوشش نداشت. یعنی مخصوصا در دهه آخری رمضان رسول الله صلی الله علیه و سلم را زیادتر بود سعی و کوششش برای عبادت کردن. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. پس این حدیث هم همچنین دلالت میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم دقتش را زیادتر جلب میکرد برای عبادت کردن در ماه مبارک رمضان، مخصوصا در دهه آخری رمضان. چرا در دهه آخری رمضان؟ زیرا اینکه شب قدر در دهه آخری رمضان می باشد که بهتر از 1000 ماه است. خب این بود حدیث 1193 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1194 کتاب ریاض الصالحین که امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1194 کتاب ریاض الصالحینش میگوید و عنها قالت، یعنی از حضرت عایشه رضی الله عنها روایت است که گفت قلت یا رسول الله ارأیت ان علمت ای لیلة لیلة القدر ما اقول فیها، گفتن حضرت عایشه رضی الله عنها میگوید گفتم که ای رسول الله ارأیت، یعنی چی میگوی برای من، چی فکر داری،
این علیم تو، اگر که من دانستم، اگر فهمیدم ایو لیلتین لیلت القدری، مثلا شب از شبها یا کدام شب قدر است، مثلا فهمیدم که این شب قدر است، ما اقول فیها، پس در این شب قدر گفتن ای رسول الله من چی بگویم، چی کار بکنم، یا کدام ذکر و دعا را من به زبان بیارم. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم در سوال حضرت عایشه رضی الله عنها گفتن که قولی، گفتن بگو ای عایشه رضی الله عنها، اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. این دعا را گفتن تکرار کن، این دعا را در شب قدر بگو. پس یگانه دعای معینی که برای شب قدر آمدگی هست انا همین دعا هست و بس، که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن حضرت عایشه رضی الله عنها را که بگو که اللهم انک عفو، بگو ای آبار الها هر آینه تو بخشنده هستی، تحب العفو، ای الله سبحانه و تعالی تو دوست می‌داری بخشیدن را، فاعف عنی، پس گذر بکن، پس ببخش از من گناهانم را. یعنی در شب قدر رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن این دعا را بکن که ای الله تو بخشنده هستی، دوست می‌داری بخشیدن را، پس ببخش گناهان من را. پس این دعایی است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم به همسرش مادر مؤمنان حضرت عایشه رضی الله عنها بیان کردند و برای حضرت عایشه رضی الله عنها تعلیم دادند. رواه ترمذی و قال حدیث حسن صحیح، این حدیث را امام ترمذی روایت کرده است و گفته است که حدیث حسن و صحیح می باشد. پس ما و شما می‌بینیم پنج حدیث آخر این باب از حضرت عایشه رضی الله عنها است. پس از همسرهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم بسیار ترین حدیث را حضرت عایشه مادرمون میدانستند، یعنی که بسیار از همسرهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت زیاد را حضرت عایشه رضی الله عنها دارد. خیلی نظری که جوان بود از پیغمبر صلی الله علیه و سلم بسیار سنت ها و بسیار سخن ها و بسیار قول را در ذهنش داشت که بعداً روایت کرد و برای مردم رسانید. این مادر مؤمنان الله سبحانه و تعالی رحمت و مغفرتش بکند و الله سبحانه و تعالی راضی باد از تمام همسرای پیغمبر صلی الله علیه و سلم و از تمام اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم. آمین. خب این بود باب فضیلتی شب زنده‌داری در شب قدر و بیان امیدوار کننده ترین شب‌های قدر که گفتیم که در دهه اخیر شب‌های طاقی دهه اخیر می باشد. پس با همین این باب با آخر رسید. باب نو شروع می شود، باب فضل السواکی، یعنی باب در مسئله فضیلت مسواک زدن، مسواک کردن چی فضیلت دارد و خصال الفطرتی و همچنین درباره خصلت‌های فطری که بعضی خصلت‌های هست، بعضی سنت‌های هست یا بعضی روش‌های فطری هست که طبیعی در انسان‌ها وجود دارد یا اتفاق است بین تمام امم اتفاق است. اون خصلت‌ها کدام ها می باشند؟ سنت‌های فطری، خصلت‌های فطری. انشاءالله این باب را درس آینده خواهیم گرفت. پس این بود درس امروزمون. با همین درس امروزه را در اینجا با پایان میرسونم تا درس آینده. الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.